به چشم دل سوزان نشد خواب روان، روح جاودان تن سرگردان. فراهان، تبریز، تهران، کاشان. واقعا زیبایی، فرشته ای، یادمی زادی، احساسات خوبی و به یادم میاری، بوی خوبی میدی، رنگ به جهانم میباری. من مادرت هستم، برای همین منو زیبا میبینی. این بچه هم خودت هستی، خودت رو چطوری میبینی؟ یه قلب تپنده، یه زندگی میبینم، این جهانی که میخوای به هم بدی پیچیدت. چه ایمانی داری، چه رویایی داری، به دنیا نیارش چرا به دنیا میاریش. حتی قبل از این چشم گشودم پر شده از عشق وجودم، فکر و جون و جسم و روحم این دوست داشتن و این حس شکوهم. این دوست داشتن نیست، این عین نفرت، شکوهی نمیبینم ته این قصه خفته. از اینجا به بعد تباه دل بهش نده، جهانی که بوی خون گرفته از جنس نکبته. از بوی خاک خیس عطر لیمو، قسم به تک تک خنده های بچگیمو. بوی خاک خیس عطر لیمو، دریا سرخ نمیشه به قطره ای خون. نتیجه این خودخواهیت در آخر مهلک زندگی بخشیدن به من. فرار از خودت، دلت نمیخواد که به دست اون جماعت کشته شه. تولدم یه بهانه است که سراسر مشکله، به چه بهایی بشم راهی جهان پلید. دنبال درد میگردی بهش پناه ببری، زندگی خودت یه سرابه تا پا میذاری گم. فکر میکنی زندگی من نامیراد میکنه قبل از این که دردای بزرگتر سهمشو بده و قلبشو گره بزنه به زجه و طلسم. ختمش کن به خیر، محوش کن بره، خودت دردشو بکش. یعنی تو رو بکشم، یعنی قتل بچم، برای تن منم تصمیم میگیری صدر اعظم تا کجا جهانو میبره. منطق و نگاهت همه چی رو هدایت کنی به امر خودت باشه. رها کن به صحنه بسپرش، زندگی میتونه بی نهایت پرده بشمره، گشوده تر از انتخابهای بسته توه. نمیخوام این جهانی که کشیدن فتنه ها به تسخیر، این جهان و این همه زخم انتخاب من نیست. اما دیدم تا آخر قصتو دیدم، جنگیدی برای ملت و میهن ساختی. از این دو خصلت هویت وقتی تبعیض و تباهی به کشورم لمی کرد، ساختی و جنگیدی برای یک نفس بیشتر. اینا تاثیرگذار نبودن؟ اینا همه به نظرت هیچن؟ اگر همه اینهایی که میگی هست، پس برای چی حال من با آخر قسم خوب نیست؟ چرا حالم بده؟ چون تو یه چیزی رو ندیدی. رها کن مثل مادری که زندگی بخشیدن و انتخاب کرد. مادرانی که دیدن درد کشیدن، اما